به نام خدا. سلام. من اومدم یکی از در واقع حفظی ترین قسمت های کتاب فارماکولوژی از درس داروهای ضد تشنج رو براتون تدریس کنم. خوب گوش بدید. این قسمت رو یا باید حفظش کنید یا بیخیالش بشید، یا به شیوه که من میگم یادش بگیرید. من بهتون قول میدم که حتی با یک بار دیدن این قسمت که همین الان به شما فرصت داده شده این رو پلی کنید و ببینیدش، دیگه این قسمت رو یاد میگیرید تا ابد و حتی نیاز نیستش که دوباره بهش برگردید و مرورش کنید. این مبحث رو با یک سوال پرانترنی سال 1400 شروع میکنیم. مکانیسم عمل داروهای ضد اثر کاربامازپین چی هستش؟ بیایم سراغ این قسمت. ما میدونیم دهها دارو در واقع در ضد تشنج وجود داره که هر کدوم از این داروها میتونه با عملکردهای مختلف در واقع جلوی تشنج رو بگیره. یک سری از داروها روی کانال‌های سدیومی اثر میذارن، یک سری ها روی کلسیومی، یک سری ها میتونن افزایش اثرات گابا رو داشته باشن و یک سری ها میتونن کانال‌های پتاسیومی رو بلوک کنن. اما آیا حفظ کردن این همه برای ما مقدور هستش؟ واقعا نه، نمیشه این کار انجام داد مگر اینکه یک رمزی چیزی برای خودمون بذاریم. خب اما بریم سراغ دسته داروهای اول که میان کانال‌های سدیومی رو بلوک میکنن. ما سدیم رو میدونیم به صورت Na نشون میدیمش، نه خونده میشه، نه در عربی میشه لا. حالا آیا نه گفتن کار آسونیه؟ میگیم نه، کار سختیه، ولی من باید فوری و زود یادش بگیرم که تو زندگی ازش استفاده کنم. پس من همین جمله رو یاد میگیرم. نه گفتن کار سختیه، ولی فوری و زود باید یادش بگیریم. تمام شد رفت. اصلا جملهش حفظ نیست، همون اسمشو نگاه کنیم. نه خب نه کار سختیه ولی من باید فوری و زود یادش بگیرم. اما بریم سراغ قسمت‌هاش. لا گفتیم، نه به این در واقع عربی میشه لا موتریژن، اولین دارو. نه گفتن کار سختیه، کاربامازپین، ولی باید فوری فنیتوئین، زود یادش بگیرم، زونیزامیدها. تمام شد رفت. با یک جمله که اصلا نیاز به حفظ کردنش هم نیست، فقط به همون نه سدیم نگاه کنم، Na سدیم، تمام میشه میره. بریم سراغ کانال های کلسیومی. کلسیوم ماده مغذیه. تو کدوم ماده غذایی بیشتر وجود داره؟ خب شیر ما میدونیم منبع اصلی کلسیومه. شیر از چه چیزی به دست میاد؟ از یک گاو پرروی ترسو. خب بریم سراغش. گاو، گروه گاباپنتین ها مثل پرگابالین، مثل ویگاباترین ها، اونایی که گاو دارن ویگاباترین ها. پس اون دسته گاوا. پرو، والپروات، سدیم، ترسو، اوتوسوکسوماید. این قسمت ترسو، این قسمت اوتوسوکسوماید مثل ترسو انگاری نوشته میشه، ترسو. پس اوتوسوکسوماید، ویگاباترین، پرگابالین و والپروات سدیم. این هم دیگه تمام شد رفت، میذاریمش کنار. افزایش اثرات گابا. گابا رو بیایید اینجوری بنویسیم. یک گابا یه مقدار فاصله میدم، گابا. حالا بیایم اینجوری بگیم. گاری بار میکشد مثل بنز. یه گاری دارم بار میکشه مثل بنز. از رو همون اسمش گار گفتم این مقدار گابا رو فاصله دار بنویسید، این جمله رو توش قاطی کنید. گاری من بار میکشه مثل بنز. گابا دوباره چی میشه؟ همین ویگاباترین ها، پرگابالین ها، اینها. بار میکشود، باربیتورات ها مثل بنزودیازپین ها. تمام شد رفت. این هم از افزایش اثرات گابا. بریم سراغ پتاسیم. پتاسیم رو چجوری می‌نویسیم؟ اینجوری می‌نویسیم دیگه، درسته؟ من اگر پتاسیم رو بیام نقاشی ازش در بیارم، این شکلیش کنم، شبیه به چی میشه؟ شبیه به یک ماهی میشه. شبیه به در واقع جانوران آبزی اگر تشبیهش کنیم میشه. خب مثل چی؟ مثل وال، مثل نهنگ. والپروات سدیم. تمام شد رفت. بریم سراغ سوالمون.
گفته مکانیسم عمل داروهای ضد کاربامازپین چیه؟ کلسیم گفتیم چی بود؟ شیر بود. شیر میشد گاو پررو ترسو، توش کار نبود. کلور هم که اصلا نداشتیم. پتاسیم هم که شکلش کشیدیم شبیه ماهی آبزی شد. پس مونه تنها گزینه سدیم. پس سدیم چی؟ آیا واقعا سدیم بود؟ بله. گفتیم نه، به عربی میشه لا. کار نگفتن کار سختیه، ولی فوری و زود باید چی کار کنم؟ یادش بگیرم. کاربامازپین تمام شد رفت. خیلی ممنون از توجهتون. خدا نگهدار.